توی این تصویر یه سری خطوط افقی وجود داره که یه سری طبقات رو ایجاد کرده و ذهن ما اونا رو کاملا کج میبینه، در حالی که اینطور نیست. این خطوط کاملا موازی هستن و همدیگر رو قطع نمیکنن. تو این یکی تصویر 2 تا خط افقی وجود داره. به نظرتون کدوم یکی از این خطهای افقی بزرگتر از اون یکیه؟ جفتشون کاملا یک اندازن و فقط خطهای کناری ذهن ما رو گمراه میکنن. تصویر بعدی یه سری خطوط اوری وجود دارن که اگر اونا رو ادامه بدیم انگاری همدیگر رو قراره قطع کنن، در حالی که اینطوری نیست. این خطوط کاملا موازی هن. تو این یکی تصویر یه سری نقاط سفید وجود داره. هر کدوم از این نقاط سفید رو نگاه میکنیم نقاط اطرافش خاکستری میشن. این یکی تصویرم کاملا ثابته، ولی شما هر کدوم از تصاویر خورشیدی رو نگاه میکنید بقیه خورشیدها در حال چرخش هستن. باز هم یه تصویر ثابت دیگه که ذهن ما اونو در حال حرکت میبینه. وقتی به این تصویر نگاه میکنیم و خیره میشیم تصویر زیر دایره به چرخش در میاد، در حالی که این تصویر هم ثابته. این یکی تصویرم خودش رو طوری داره به ما نشون میده که صفحه زیر دایره مثل تردمیل در حال حرکت هستش. این تصویر ثابت هم خودش رو مواج به ما نشون میده. دوستان عزیزم، لایک و سابسکرایب یادتون نره. 5 ثانیه از شما شاید وقت بگیره ولی به من انرژی میده. این یکی تصویرم بهش میگن رنگ‌های چرخان. این تصویرم کاملا ثابته و خودش رو داره به ما چرخان نشون میده. تو این یکی تصویر یه سری کلمات نوشته شده، ولی وقتی دقت میکنیم به خود تصویر این کلمات غیب میشن. به نظر شما کدوم یکی از این پنجره ها بزرگتره؟ من که فکر میکنم پنجره سمت راستی از سمت چپی بزرگتره، ولی جفتشون مثل این که یک اندازن. تو این یکی تصویر نقطه آبی سمت راست بزرگتر از نقطه آبی سمت چپه، ولی وقتی اونا رو اندازه گیری میکنیم با خط میبینیم که یک اندازن. ذهن ما کاملا اشتباه کرده. تو این یکی تصویر 2 تا خط سمت راست تصویره که انگار این یکی به خط سمت چپیه وصل شده، ولی وقتی تصویر رو کامل نگاه میکنیم میبینیم که نه، خط پایینی بوده که به خط سمت چپیه وصل شده. تو این یکی تصویر 3 تا مربع با اضلاع نامنظم قرمز رنگ میبینیم، ولی وقتی زمینه سیاه سفید تصویر رو کم رنگ میکنیم این مربع ها کاملا خطوط صاف و منظم دارن. این یکی صفحه شطرنجی که مشاهده میکنید به نظر میاد خطوط مربع های سیاه سفید وسط تصویر باید منحنی شده باشن که یه دایره شکل رو به ما نشون میده، ولی این مربع ها کاملا صاف و بدون زاویه هستن. شاید باور کردنش سخت باشه ولی این 2 تا خط قرمز کاملا موازی هستن. تو این یکی تصویر هیولای عقبی انگار بزرگتر از هیولای جلویی به نظر میرسه، ولی فقط به نظر میرسه. این 2 تا هیولا کاملا یک اندازن. شما مجموعاً توی این تصویر چند تا رنگ میبینید؟ آبی، سبز، نارنجی، صورتی. 4 تا رنگ، درسته؟ ولی من به شما قول میدم که 3 تا رنگ توی این تصویر هست. آبی و سبز کاملا یه رنگ بودن.
به نظر شما کدوم یکی از تصاویر گلابی توی این تصویر روشن‌تر هستش؟ به نظر من سمت راستی، اما این دوتا گلابی کاملا یه رنگه. یکی تصویر اگر ذهن شما رنگ مشکی رو انتخاب کنه یک جام یا یک گلدون دیده میشه، اما اگر رنگ سفید رو انتخاب کنه دوتا نیمرخ تصویر انسان که دارن به هم دیگه نگاه میکنن مشاهده میشه. الان شما چی مشاهده میکنید؟ یه پیرزن که داره به زمین نگاه میکنه یا یک خانم جوون که پشتش به ماست و داره به دور نگاه میکنه رو مشاهده میکنید؟